روسیه با تمام قوا به اوکراین حمله کرد. اما دلیل اصلی این جنگ چی بود؟ پوتین از این جنگ چی میخواد؟ آیا جنگ جهانی سوم در راهه؟ توی این ویدیو قراره به این سوالا جواب بدیم و یه تحلیلی بکنیم ببینیم قبلا چه خبر بوده، الان اوضاع در چه حاله و در آینده قراره به کدوم سمت بره. درود، خوش اومدید به جیلیز ویلیز مگ. ما اینجا همیشه دوست داشتیم چیزای جالب رو به زبان طنز بگیم، اما اتفاقاتی توی جهان افتاده که مجبوریم زبان طنز رو بذاریم کنار. جنگ، چه کلمه مزخرفی. سربازها کسایی میکشن که نمیشناسن واسه سیاستمدارایی که همدیگر رو خیلی خوب میشناسن. جنگ روسیه و اوکراین تقریبا همه رو غافلگیر کرد. همه گفتن مگه میشه توی قرن 21 دوباره جنگ ببینیم؟ آره، متاسفانه هر چیزی امکان پذیره. ولی خب این جنگ صدها دلیل فنی و تاریخی داره که ما اینجا قراره به چند تاشون بپردازیم. از موضوع اول شروع میکنیم، اینکه چرا روسیه تصمیم گرفت با کل قوا به اوکراین حمله کنه. اگه بخوایم این سوالو جواب بدیم، اول باید چند تا موضوع رو بدونیم تا بفهمیم روی کاغذ و توی واقعیت چه اتفاقاتی داره میفته. اولین و شاید مهمترین نکته مسئله ناتو در برابر روسیه است. بعد از جنگ جهانی دوم جهان نصف شد، یعنی دنیا به دو بلوک غرب و شرق تقسیم شد و کشورها باید انتخاب میکردن که جزء کدوم بلوکن. مثلا کره شمالی و کره جنوبی. کره شمالی ترجیح داد توی بلوک شرق باشه و کره جنوبی بلوک غرب رو انتخاب کرد. زمانی که شوروی توی اوج قدرت خودش بود، خیلی سریع به قلب اروپا نفوذ کرد و داشت پشت سر هم کشورها رو با خودش متحد میکرد، تا اینکه بلوک غرب دید اوضاع خیلی جدیه، اگه یه کاری نکنه فاتحش خونده است. خلاصه رفتن تو فکر که باید یه حرکت جمعی علیه شوروی بکنن. این بود که چند تا از کشورهای اروپایی به رهبری آمریکا به فکر یه اتحاد نظامی علیه شوروی افتادن. نتیجه چی شد؟ نتیجه شد پیمان آتلانتیک شمالی یا همون ناتو که توی سال 1949 پایه‌گذاری شد. این پیمان ناتو یه بند مهمی داره، اونم اینه که اگه یه کشوری بر ضد کشوری که عضو ناتو حمله کنه، انگار به تمام اعضا حمله کرده و همه باید دفاع کنن. اینجا یه کلیدواژه مهم بهتون بدم. دقت کردید چی گفتم؟ گفتم اتحاد علیه شوروی. حالا این کلیدواژه رو داشته باشید تا بعد. خلاصه اتحاد جماهیر شوروی هم یهو دست و تو رفت، دید انگار خیلیا بر علیه من متحد شدن. همین باعث شد که بره تو فکر یه اتحاد دیگه، این دفعه بر علیه ناتو. نتیجه چی شد؟ نتیجه شد پیمان ورشو. اونم همون بند ناتو رو داره که اگه کسی به عضوی از پیمان ورشو حمله کرد، یعنی به کل اعضا حمله کرده. خب تا اینجا ناتو و ورشو رو داشته باشید تا بریم سراغ اوکراین. اوکراین یه زمانی از جمهوری‌های شوروی بود که وقتی شوروی منحل شد، اوکراینی‌ها هم استقلال پیدا کردند و یک کشوری برای خودشون تأسیس کردند. اما بعد از اینکه شوروی از بین رفت، تکلیف بلوک شرق و غرب چی شد؟ خب 100% بلوک شرق خیلی ضعیف‌تر شد، اما روسیه اینو نمیخواست. روسیه همیشه معتقد بود حالا که شوروی از بین رفته و ورشو هم از بین رفته، پس ناتو هم باید از بین بره. چرا؟ چون ناتو اصلا تشکیل شده بود تا بر علیه شوروی باشه. حالا که شوروی نیست و نابود شده، ناتو دیگه موضوعیتی نداره. اما واکنش ناتو چی بود؟ ناتو منحل که نشد هیچ، تازه یه سری پلن‌های جدیدی ریخت تا بتونه بیشتر رشد کنه. روسیه دید اوضاع خیلی جدیه، به خاطر همین یه خط قرمز کشید. گفت اگه ناتو بخواد کشورهایی که قبلا عضو شوروی بودن رو به عضویت در بیاره، حکم اینو داره که غرب به حوزه نفوذ من حمله کرده و من اصلا اجازه نمیدم همچین اتفاقی بیفته. تقریبا کل بازی‌های نظامی بلوک غرب و شرق همین چیزا بود. اما بریم سر اوکراین. حقیقت اینه که اوکراین خودش یک کشور یه پارچه نیست. یعنی مردم سمت غرب اوکراین بیشتر بلوک غرب رو دوست دارن، اما مردم سمت شرق بیشتر بلوک شرق رو میپسندن. مثلا مردم شبه جزیره کریمه که سال 2014 از اوکراین جدا شد و به روسیه ملحق شد، 97% به زبان روسی صحبت میکنن. از اون طرف رئیس جمهور جدید اوکراین خیلی تمایل به غرب داره و توی این چند ساله تلاش کرده بود که هر جور شده اوکراین رو به عضویت ناتو در بیاره. عضویت اوکراین به ناتو هم که از اون خط قرمزای روسیه است که روسیه حاضر هر کاری بکنه تا این اتفاق نیفته.
یه نکته مهم بگم اینجا، خداییش کاری به این که کی خوبه کی بده نداریم، ولی اوکراین توی این قضیه تنهامون. چرا؟ چون ناتو یه سری وعده‌هایی به اوکراین داده بود و یه همکاری‌های ریزی با اوکراین شروع کرده بود. بخوام به زبون ساده بگم، داشت تیراشو توی تاریکی مینداخت که اگه روسیه چیزی نگفت و واکنشی نشون نداد، به صورت زیرابی اوکراین رو عضو ناتو بکنه. اما یهو دید نه، قضیه جدیه و روسیه اصلاً شوخی نداره. همین که روسیه حمله کرد، ناتو عقب کشید و یه قدم هم واسه اوکراین برنداشت. ببینید چه جوری پشت اوکراین خالی شد که رئیس جمهور اوکراین فقط فوش نداد بهشون، ولی خب کل رهبرای دنیا رو توی توییتر آنفالو کرد. بگذاریم. این که اصلا این دعواها سر چیه و بازی قدرت توی آینده چیه، یه ویدئوی مفصل دیگه لازم داره. مثلا بحث اختلاف چین و تایوان، هند و پاکستان یا ایران و عربستان. اینا همش یه بازیه که اگه به این موضوعات علاقه داشتید توی کامنت بهمون بگید تا بازم در موردشون ویدئو بسازیم. خلاص روسیه از یه طرف دید توی موقعیت قدرتمندیه و چند تا اهرم مهم مثل نفت و گاز داره، از اون طرف هم همه این تحریما و فشارها که غرب روش گذاشته رو پیش بینی می‌کرد و در نهایت دید هزینه به فایده این کار انگار ارزشمنده براش. پس تصمیم گرفت حمله کنه تا معادله بلوک غرب و ناتو رو به هم بریزه. الانم روسیه با تمام قوا داره پیشروی میکنه توی خاک اوکراین. از اون ورم بلوک غرب با اهرمایی که داره روسیه رو تحت فشار قرار میده و تحریم میکنه تا جلوگیری بکنه از پیشروی بیشتر روسیه در خاک اوکراین. حالا لابلای این بحران جنگ و خونریزی یه سوال ممکنه به وجود بیاد، این که آیا جنگ جهانی سوم تو راهه؟ اصلا همچین چیزی امکان پذیره؟ اینکه توی قرن 21 با این همه پیشرفت فکر کنیم غیر ممکنه جنگ جهانی سوم راه بیفته واقعا احمقانه است. تا وقتی که جهالت توی انسان‌ها وجود داره هر چیزی ممکنه. یعنی هم امروز ممکنه، هم 100 سال دیگه ممکنه و هم 1000 سال دیگه. ولی اینکه الان دنیا برای یه جنگ جهانی دیگه آماده است یا نه، سوالیه که جوابش چند تا نکته جالب داره. ببینید توی دنیای امروزی معمولا اگه یه کشوری بخواد یه جنگی رو شروع کنه باید قبلش افکار عمومی رو آماده کنه. البته همیشه اینجوری بوده چون این آدماان که باید برن بجنگن، ولی قدیما که رسانه نبود نمیدونستیم مثلا توی کشور همسایه دارن چه جوری افکار عمومی رو آماده میکنن. ولی الان به خاطر رسانه ها خیلی راحت میشه فهمید توی کشورهای دیگه چه خبره و چی دارن تبلیغ میکنن. در مورد روسیه یه تفکری داره زیرپوستی تبلیغ میشه، اونم گذشته پر افتخار اتحاد جماهیر شوروی. این تفکر یه کمی بلوک غرب رو ترسونده، به خاطر همینه که داره تلاش میکنه کشورهایی که قبلا جزو شوروی بودن رو عضو ناتو بکنه و دعوا دقیقاً همینجاست. حالا مسئله اینه که تا قبل از جنگ اوکراین روسیه با حرف و تهدید و دیپلماسی داشت فشار می آورد، اما الان دیگه روشون توی روی هم دیگه باز شده و جنگ رو انداختن. این که کی سر این قضیه کوتاه میاد تقریبا مشخصه. فعلا بلوک غرب داره کوتاه میاد. البته توی ظاهر دارن نشون میدن که از اوکراین حمایت میکنن و تحریم‌های کمرشکن روی روسیه میذارن که بگن آره ما هم داریم یه کارایی میکنیم، ولی هم خودشون میدونن هم روسیه میدونه که غرب سر اوکراین قرار کوتاه بیاد. غرب کوتاه میاد اما 100% از بازی خدافظی نمیکنه. باز هم تو میدون میمونه تا یه روز دیگه از یه راه دیگه به هدفش برسه. البته بگم که همین الان در نزدیکترین حالت به جنگ جهانی سوم هستیم. یعنی چند تا اتفاق میتونه دنیا رو به جنگ جهانی سوم خیلی نزدیک کنه. یکیش این که ناتو مستقیم وارد میدون بشه و بخواد از اوکراین دفاع کنه که این اتفاق خیلی بعیده. چرا؟ چون افکار عمومی بلوک غرب برای همچین جنگ آماده نیست. پس خیلی بعیده که این کارو بکنه، یا بهتر بگم اگه قرار بود این کارو بکنه همون روزای اول حمله میکرد. یه اتفاق دیگه که خیلی میتونه خطرناک باشه اینه که لابلای این جنگ و دعواها یهو فنلاند و سوئد بخوان عضو ناتو بشن. اینم از اون اتفاقاست که روسیه سر شوخی نداره و دنیا رو تا لبه جنگ جهانی سوم میتونه ببره. این دو تا کشور هم داستانای مفصل خودشونو دارن که اگه موضوع جدی در موردشون اتفاق بیفته حتما در موردش ویدیو میسازیم. فعلا میشه بگیم جنگ جهانی سومی در کار نیست، ولی دنیا اگه بخواد با همین فرمون دعوا سر قدرت بره جلو زیادم بعید نیست که دیر یا زود این اتفاق بیفته. حقیقت اینه که خود ما موضوع این ویدیو رو دوست نداشتیم چون در مورد جنگ بود، اما حقایقی بود که باید میدونستیم. امیدوارم روزی برسه که تک تک انسان‌ها عاشق شعر بشن. وقتی متعلق به شعر شدیم متعلق به عشق میشیم. به نظرتون اگه اون روز برسه اصلا ممکنه انسان به فکر آسیب زدن بیفته؟ غیر ممکن. دوستتون داریم. فعلا خداحافظ.